بریم سراغ آموزش نرم افزار کیورا. با یاد نام خدا نرم افزار رو باز میکنیم، منتظر میمونیم که نرم افزار اجرا بشه. برای بار اول که نرم افزار رو باز میکنیم در این قسمت به ما خوش آمدگویی میگه. گت استارت رو میزنیم، اینجا اگری رو میزنیم، در این قسمت هم نکست رو میزنیم. در این صفحه ازمون میخواد یک حساب کاربری بسازیم که نیاز نیست این کار رو انجام بدیم. میتونیم گزینه اسکیپ رو بزنیم و بریم به مرحله بعد. یک صفحه دیگه ظاهر میشه که نوشته شده اد پرینتر. اینجا ازمون میخواد که دستگاه پرینتر سه‌بعدیمون رو به نرم افزار معرفی کنیم. روی گزینه اد انال نتورکت پرینتر کلیک میکنیم و بعد گزینه کاستوم رو انتخاب میکنیم. در حالت پیش‌فرض کاستوم FFF پرینتر انتخاب شده، میذاریم همون بمونه. قسمت سمت راست ازمون میخواد که یک نام برای پروفایلمون انتخاب کنیم که من نام پروفایلم رو 3D پارسی میذارم و بعد از انتخاب نام نکست رو میزنیم. یک صفحه برامون ظاهر میشه که در این صفحه ازمون میخواد مشخصات دستگاهمون رو وارد کنیم. دستگاه من از شرکت 3D پارسیه و ابعاد ساخت دستگاه من 30x30 در ارتفاع 40 سانتی متر. دستگاه من صفحه ساخت گرم داره و 2 نازله هستش. این ویژگی ها رو باید در صفحه پرینتر مشخص کنیم. دقت کنید در اینجا ابعاد رو بر حسب میلیمتر از ما میخواد، پس باید در فیلد روبروی X عدد 300 میلیمتر رو وارد کنم. در فیلد روبروی Y هم عدد 300 میلیمتر رو وارد کنم و در فیلد روبروی Z که میشه ارتفاع پرینتمون عدد 400 میلیمتر رو وارد کنم. حالا بعد از اینکه ابعاد دستگاهمون رو مشخص کردیم باید برای نرم افزار مشخص کنیم که دستگاهمون صفحه ساخت گرم داره یا نداره. اگه دستگاهمون صفحه ساخت گرم داره میتونیم با زدن تیک هیتد بد این قابلیت رو فعال کنیم. دستگاه من صفحه ساخت گرم داره، پس تیکش رو میزنم. کار بعدی که باید انجام بدیم اینه که برای نرم افزار تعریف کنیم که دستگاهمون چند تا نازل داره. میتونیم در این قسمت که نوشته شده number of extruder مشخص کنیم. دستگاه من 2 نازل داره، پس عدد 1 رو به 2 تغییر میدم. میبینید که به محض اینکه عدد 2 رو انتخاب کنیم در سربرگ بالا اکسترودر 2 اضافه میشه که در ادامه باید مشخصات نازل شماره 2 رو هم وارد کنیم. در این قسمت که نوشته شده استارت جی کد میتونیم دستوراتی رو بنویسیم که قبل از اینکه دستگاه بره برای پرینت گرفتن این دستورات رو انجام بده، بعد بره پرینت رو انجام بده. برای مثال این خط اول که نوشته شده G28 هم دستور میده که قبل از اینکه پرینت رو انجام بده بیا تمامی محورها رو به نقطه 0 برسونه، بعد پرینت رو انجام بده. در قسمت استارت جی کد همین خط اول نیازه، ما بقیه دستورات رو باید حذف کنیم. در قسمت سمت راست که نوشته شده NG کد میتونیم دستوراتی رو بنویسیم که بعد از پرینت اجرا بشه. مثلا این خط اول که نوشته شده M104S0 دستور میده بعد از اینکه پرینت انجام شد بیا دمای نازل رو به 0 برسون، یعنی در واقع نازل رو خاموش کن. در قسمت NG کد این 3 خط رو باید حذف کنیم. در این سربرگ یعنی تنظیمات پرینتر سه‌بعدی کارمون تموم شده و با ما بقیه تنظیمات کاری نداریم. حالا وقتشه که بریم سراغ تنظیمات نازل دستگاهمون. از سربرگ‌های بالا اکسترودر 1 رو انتخاب می‌کنیم. در صفحه‌ای که باز شده باید تنظیمات مربوط به نازل شماره 1 مون رو انجام بدیم. اینجا که نوشته شده نازل سایز قطر نازلمون رو تعریف میکنیم. برای دستگاه من همون 14 البته تمامی دستگاه های پرینتر سه‌بعدی به حالت پیشفرض قطر نازلشون 14 ولی اگه نازلتون رو تعویض کردید باید حتما در این قسمت قطر نازلتون رو تعریف کنید و الا قطعتون ساخته نمیشه و دفرمه میشه. این قسمت که نوشته شده کامپتیبل متریال دیمتر باید قطر فیلامنت رو تعیین کنیم که برای تمامی پرینترهای سه‌بعدی شرکت 3D پارسی فیلامنت 1.75 استفاده میشه. پس حالت پیش‌فرض رو حذف میکنیم و 1.75 رو تایپ میکنیم. دیگه کاری به تنظیمات دیگه نداریم. وارد سربرگ نازل دوم میشیم و در اینجا هم دقیقاً مثل مرحله قبل تنظیمات رو انجام میدیم و در نهایت روی نکست کلیک میکنیم. این صفحه‌ای که برای ما باز شده یک سری توضیحات اولیه هستش که من روی اسکیپ کلیک میکنم
در اینجا هم فینیش رو میزنم. دوستان این مراحلی که گذروندیم برای اولین باره که نرم افزار رو اجرا میکنیم. شما فرض کنین که بعد از مدت ها نازلتون رو تعویض کردین و یک نازل با قطر 2/10 روی دستگاهتون انداختین و میخواین یک پروفایل جدید با قطر نازل جدید تعریف کنین. برای این کار در سربرگ پریپیر روی این قسمت کلیک کنید، بعد اد پرینتر رو انتخاب کنین و مجدد مراحل رو طی کنین و یک پروفایل با مشخصات جدید وارد کنید. به پایان این بخش رسیدیم و در ویدیوی بعدی شما رو با محیط نرم افزار کیورا آشنا می‌کنیم.